سلام علیکم دوستای محترم. احتراماتی بسیار غوچ کو د خدمت شما عرض منم. صبح شما بخیر. شب قدر است در این روزا. امیدوارم که عبادات سو اطاعت سو انشاءالله قبول شده باشه. ما که ویدیو جورم یک شکایت البته دارم از بعضی کسا که گفتم که ایکیش وقت نداشته که تربیت کنه. همیشه کوشش نکی هر چیز که با ویدیو جور کنم کوشش نکی دوکری کنه. ما یک گبر بسیار واضح مخبرشم که ما نه قد کس یالدینم نه قد کس دید بازینم نه کوشش نم که یکو کسا کم بیزنم. ما کوشش منم که هر چیز که در زندگی خو یاد گرفتم، هر چیز که مطالعه کردم، هر چیز که دیگاه قد من نقل کرده، هر چیز که خود من مشاهده کردم امونا را بلدیزی نقل کنم که قول حضرت علی علیه السلام است. مگه علم قد پیسه بسیار خطر یک بلوغ تضاد داره. ما یک دنیش مگم نه مگه پیسه را که خرج کردی کم میشه، علم را معلومات را که خرج کردی او قدر میشه، ولا به ترتیب میشه. البته اون روز که گلوبال فارورد اسکول فنکشن چی شده بود آقای ولی فرحت که نه بسیار برنامه مقبول جور کرده بود. اونجا هم یک دنه از سخنرانای خارج این گبر گفت این گبر باید مو علی دیاد خوب بگیری، این درد از مو مخره و این بسیار ضروری گبر گفت. آینده یعنی مستقبل، یعنی صبح معلومات نیه، صبح هنره. آینده ازو کسایه که هنر داره. بلیزی پټکه نکنه که ما 300 جلد کتاب خواندم، 600 جلد کتاب خواندم یا 1000 جلد کتاب خواندم. صبح هنره، صبح اسکیله. باید ما شما کوشش کنی که اولتا خود اسکیل یاد بدی. مثال که زلزله هم دا بود تا کشمیر، ما د اتحاد تاجرا بودم، جنرال سکرټری بودم. مو بسیار کلان مقدار کوما گره قوم از بلدی زلزله زدگان کشمیر جمع کرد. ابدا ट्रक فوجی شد که بیخی کلو سامان بود. البته مور یگو کس مشوره داد که فلان جای ببرین سامان از مور هر کس بخواست. بسیار کلو آدم ها میخواست که ایر مور بگید مو ببری، مثلا در نام خود خو ببری جمع کنی. لیکن مو یک مخصوص جای را قبول کردی اور منجی اون دا مشوره یک کلان قوم لغای تا دا باین ما زندگی نمکد چوچی هم دا بود یا رنگا بود. مور مشوره داد مو یک جای بردی که افطارم بودک. اون کلان آدم مورا یک نصیحت کرد. ما از را بسیار خوش دارم، از را بسیار زحمت کش قومه، آقا از را بسیار چلنجیت قومه. لیکن یک ابر گوش کن ازی بات بچه خورا قد تعلیم قطی هنر هم یاد بیدین. اینا لقومه هنر را ما بار تکرار کردم. بلده نسل آینده هنر قدر ضروریه. امی اشتباه را تمام مکده بچه خود ما یا تمام ریزه هیچ هنر یاد نداره. تعلیم داره کوشش نره که سو بور بخانه، لیکن هنر نداره. ای به هنری آدم را تاوان میده. مو ولی فرحت سخنرانی خو گفتاد که مو تر هنر یاد بگیری که د یورپ بوری د اروپا بوری امونج هنر مو کار باید. مو تر کاروبار یاد نداشته شی که اروپا رفتی و د درد کس نخره باز اونجا دوباره مو چیز کار کنی که دم کارای کارگری چنگاونی کارگری ساده شنی نه. خیال ما امروز خالی یک ریزه نقل قنجقه شما منم او هم کسته انسان رو بسیار زیاد کلان درس میده. 1 کیلو آینگ مو د ازرگی آینگ مگی د فارسی ور آهن مگا د اردو ور لوها مگا د پښتو ور وسپنه مگا د انګلیش ور ایران مگا
رزي خاطري قص كلو زبونا قلتم كي توم شمو خبو فامن كي ما دباري چیز گپ مگو 1 كيلو آينگ 1 كيلو آينگ نال تاخر ما آينگ مگم دیگه بس دیگه ٹینشن نہ کریں ما چیز رمو 1 كيلو آينگ قیمتی حقیقی شي قیمتی موروثی شي قیمت پدری شي از طرف پدر خو 1 كيلو آينگ دمیر وزاد 250 روپے قیمت دینم صد کلدار یک بسکوٹ یعنی قدر یک 4 آينگ بسكوت مغا منتهى بسكوت تلا هم مثلا شندا بشنا كمان تمام شمو ونمو قيمة دوينم صدر بيا ini aing dia 1 kilo aing kan قيمتي عادي شي كي aing عادي بشا اي دوينم صدر بيا قيمت ترى اگر امي aing را نالي اسب جوړ کني نالي گھوڑا جوړ کني موږ سات خبر نه ده تھاي پاي گھوڑا وقد يو اللي aing جوړ منه कि वो दथाई पाई اسب दथाई पाई घोड़ा ورا ميزنا تاك باي مايز وغار نشان تمام روز دزمين ميلا كنا شنغ تدو بليشن فايز ميزنا يا اگر وہ مو 1 كيلو آئین کی 250 روپے قیمت ہے اگر امور بگری ہمزی تیار کنی نالی اسب وہ قیمت چی مورا سے تا سینے مزار روپے بال مورا امی دوینم صد روپے آئین رہا کہ تغییر ددی نالی اسب نالی گھوڑا جوڑ کنی یہ مشا سے تا سینے مزار روپے سودا ہمشا قیمت پیدا نا اگر امیر سیزو جوړ کړي سیزو کې خچ کالا کوګ منا سیزو نه خیاطی ای قیمت ازی مورا برادر جان عزیز 10,000 روپے مرسا مثلا چه قسم مرسا 40,000 روپے مرسا اگر امیر مو امی 1 كيلو سیز آئین کی آئین کی اول دا دوینم صدر روپے نال جوړ کړي سے تا سینے مزار روپے قیمت پیدا کړ اگر یہ سیزو جوړ کنی سیزو رچی مگا د انګلیش نیډل مگا د پښتو ستن مگا د فارسی سوزن مگا سوزن خیاطی سیوینگ نیډل نا اگر یہ سیزو جوړ کنی یہ ایک دم قیمت دی بال مورد 40,000 آئین قومو آئین گا دیگا ام 1 كيلو آئین گا نا کہ اول دا دونیم صدر کرو بعض اگر مو امی آئین گرا امی 1 كيلو آئین گرا اگر مو سپرنگ یا فنری ساعت فنری گھڑی قدگیری گھڑی جوڑ کنی یعنی می برادر جان عزیز قیمت شمورا 40,000 روپے مرسا یعنی 1 كيلو آئین اول دوینم صد بود ہم بہتر چیز شکل پیدا کر سیتا سینی مزار روپے قیمت جوڑ شد بس 40,000 شد بس 4 لاکھ شد واز اگر امی آئین گرا امی 1 كيلو آئین گرا اگر مو سامانی پرزہائی مشینی لیتوگرافی جوڑ کنی مشینی لیتوگرافی را عموماً مشینی چھاپی سنگی مغیر نا منیزو والی لیزر استعمال مشا لیزر کیستا خوب عوام استعمال مشا خود تفصیل زور نہ بگو اگر مو سامانی لیزری مشینی لیتوگرافی جوڑ کنی امی 1 كيلو آئین گرا قیمت ازی 1 کروڑ روپے مشا بنا قوما مو شمو فکر کنی نا یگو کس از طرف خدا موار غیر منگی خدا کدا نا یک بلو کارار خدا نمنا خودون مومنی مثلا یگو کس کی ایبی پیدا مشا مو منگی خدا کدا خدا نمنا وہ اشتباہات یگو ناجوری ای کیش لشتا یگو ناجوری بادش لشتا وہ غلطی کدا ای کیش لشکم ای کی خدا ٹوپ ٹوپ کدا بادش وہ غلطی کدا لغت مغت زدا لشکم مادر خدا کیش دا کوریش لغت مغت زدا خلاصہ یک بلو کارا اصلا کی مو متر مو منگی خدا کدا خدا نہ کدا نا نالی آئین قیمتی اصلی شیستا در شکل کی آئین ساده یا دوینم صد روپے مورا دا مختلف شکلای خوی قیمت چی بال مورا مورا همی ترنیه که آتے مو موچی بود بزمو موچی باشی
آتیمو ریڈی شورنا خود چوله داشت موم ریڈی داشته باشی. آتیمو درزی بود موم درزی باشی. آتیمو مکینیکی سایکل بود سایکل ساز موم مکینیک سایکل جور شنی. ما یک بلوک آدمار دیدم هستا موجود که آتیشی بسیار غریب آدم بوده هستا تابالی لیکن بچه ڈرون انجینئر جور شده مختار ڈاکٹر جور شده FCPS کده اسپیشلیست بچه نیورو سرجن جور شده بابیش که استا کونه دوزی مکد یک بلوک آزر گویا یک بلوک غیر اعظم یک بلوک ابھی مثالات پیش روی مو هسته بس مو خود مو باید انتخاب کنی که ارزش مو چی باشه مو باید خود جور کنی که مو در نظر مردم عزت داشته باشی یا خدا نخواسته سبک شنی یاد شما یک نفر اکسیدنت کده بود در راه یک بلوک آدم آمد خوب شد که مو مرد از بس که مردم آزار بود از بس که مردم را کلو تنگ میکرد از بس که مردم از دشی تکلیف دیدد دیگه اینالم اگر مو شما بخواهی مو شما اگر بخواهی بمین مردم عزت داشته شی آبرو داشته شی سربلند باشی ای ده اختیار خود میه اگه بخواهی که هر کس مو را دو دیه هم نی ده اختیار خود میه لہذا بلیزی نرین که آتیما کونه دوز بود ما هم کونه دوز باید باشه نه هیچ وقتی تر نیه کوشش کنه همیشه قیمت قربال ببرین کوشش کنه همیشه عزت قربال ببرین کوشش کنه همیشه ارزش قربال ببرین و این ارزش بال رفتو ده چیه نه این ده زینیه که تو چقدر پیسه پیدا کردی این ده زینیه که تو چقدر کتا افسر جوش دی این ده زینیه که تو ده حکومت چقدر کتا مقام پیدا کردی این ده زینیه که تو رو مردم ووٹ داده ده پارلیمنت رئی کده بس تو مغرور شده دیگه قد کلام خیلی این ده زیه که تو برخورد تو قد مردم چیز رقمه تو د مردم چقدر کار مایی تو مشکلات مردم را چقدر حل منی تو هر چقدر کټه مردم باشی هر چقدر کټه نفر باشی مردما امزی دان دروازه تو ټق ټق کدو بیچارگو ترس مخره تازه یک آدم مات مرگوت مو د خانه فلانی رفتی این ناجور امو ناجور ال پایش منتیش ده گفت که خدان درگیش مو رفتی مو گفتی مو را اینی آدم را بسیار پایزی کلسره کم در امیر کمک کو گفت ما خود ما نخواهیم خیرات خواستو برشن مو کوشش کنی که خود مو هر چی خود کو ارزش کو بال بردی برده میتنی خدا نخواسته اشتباه کردی ارزش خود تمام برد دیگه ما این مثالی آینگ را از این خاطر بلدیشم نقل کردم که ضرور نیه که ما پیدایشی طور پر خانه یک دنا غریب پیداشتی تا قیامت غریب بمونه خانه یک آدمی بیولی پیداشتی تا قیامت بیولی بمونه نیه یار مو یک بلوک آدمار من ازمین کرنی که آتش د پولیس سپاهی بود یا د فوج سپاهی بود یا چپراسی بود یا چوکیدار بود یا مالی بود امروز اونا د کجا رسیدن کلانترین مقامات پیدا کردن ما امیدوارم که امروز نه ویدیوی ما باز انشاءالله د درس بخره خداوند عالم تمام مورا توفیق بده که مو برای آبروی خو کوشش کنی برای خدمت مردم خو کوشش کنی بلده خوش کدون از مردم بلده پیش بردون از مردم بلده راحت کدون از مردم بلده سر بلند کدون از مردم مو کار کنی یک ویدیوی دیگر باز جوړنم که ایگو کس که اشتباه کرد اشتباهی شده پورا قوم تاوان میده یک بلوک مثالات پیش مسته اور باز در خدمتشون دیگر رو جوړنم یالی بلدی ازیه که مو میتنی که از روزه که آتیم و بلی آتیم و تیش از روزا خود کو بسیار قدر بال ببری بلند جوړ شنی مو ضروری نیه که مو به اختیار پیدا شده د افغانستان برده پیدا شده غلام پیدا شده مذهب مویالی اجازه نداره خورو حلال نمیتنی گسخو حلال نمیتنی زبون مو اجازت نداره د دولت د حکومت کار نمیتنی حتی از اقوام متحده از سازمان ملل هم طالب وگفت کنار برکی نظر گوره نه ضروری نیه مو اگر چورت نزدی اگر اینار بلیش فکر نکدی اگر گبی بابا مزاری رو گوش نکدی بس مو می ترمم نی از روز برنم شی ای روزا چی حالا تو افغانستان چی کارام شه
دیگه امیدوارم که تمام به فکر کنیم، سلامت باشین، جور باشین.